سریال استانبول ظالم قسمت های 31, 32 و 33 دوبله. لطفا قبل از هر چیز کانال یوتیوب سنجاقک ایرانی رو سابسکرایب کنید و علامت زنگوله کنارش رو هم بزنید تا به محض منتشر شدن کلیپ های جدید زودتر از همه باخبر بشید. شنیز برای اینکه از دست سرایدارهای پردردسر خلاص بشه سعی میکنه سحر رو راضی به رفتن کنه. او میگه که جای دخترت اینجا امنه. مواظب بقیه بچه هات باش. دستشونو بگیر و از اینجا برید. وگرنه خیلی ناراحت میشین. دخترتو بوی پول و رفاه میده. نه تنها خودشو واسه پول میفروشه بلکه همه تونو هم زیر پاش له میکنه. پس بهتره که از اینجا بریم. سحر مخالفت میکنه و نمیخواد دخترشو تنها بذاره. جمره با ندیم صحبت میکنه تا حالش رو متوجه بشه. اما ندیم هیچ واکنشی نشون نمیده و نمیتونه تکون بخوره. جرن با زبانی تند خواهرش رو از اتاق بیرون میندازه و در رو قفل میکنه. او رخت خوابی برای ندیم پایین تخت میندازه و به ندیم میگه تو باید زیر پای جرن کاراچای بخوابی. حتی نباید دستت به من بخوره. سحر به طبقه بالا میاد تا بلکه دخترش رو راضی به برگشتن کنه. جمره به خاطر اینکه ندیم به دستان خواهر بیرحمش افتاده گریه میکنه. او با گریه مانع مادرش میشه و نمیخواد مادرش به دست و پای جرن بیفته. اما سحر باز هم از دخترش دل نمیکنه و پشت در اتاق با التماس میگه دخترم داری خودت و جوونی تو هدر میکنی. من دلم نمیاد تو هدر بشی دخترم. در رو باز کن بیا پیشم. جرن با گریه از پشت در به مادرش گوش میده. دلش میخواد در رو باز کنه و با مادرش به خونه برگرده. اما این کار رو نمیکنه. جمره آرام سحر رو با خودش میبره. اون شب آگاه برای هواخوری کنار دریا میره. او خودش رو به خاطر اتفاقات اخیر سرزنش میکنه و از برادر مرحومش شرمنده است که نتونسته از ندیم مراقبت کنه. سحر تا صبح نمیخوابه و از پنجره به عمارت خیره شده. او از جمره میپرسه که آیا با شرایط جسمانی ندیم رابطه ممکنه؟ جمره به خاطر اینکه مادرش هنوز به فکر دختر پول پرستشه هرس میخوره. او میگه که جرن خود رو مانند جنس فروخته و رابطه دیگه اهمیتی نداره. همه آماده میشن تا سر کار برن. اما جیوان با داد و فریاد از کارگری کردن برای جرن گلایه میکنه. سحر میگه دیروز هرچی که بودیم امروز هم همونیم. جمره با عجله به ویلا میره تا آگاه را ببینه و از بدرفتاری های جرن با ندیم بگه. آگاه بعد از مطلع شدن به همراه شنیز و جمره به اتاق ندیم میرن. جرن به ندیم محبت ظاهری میکنه تا صبحونش رو بده. جرن با خونسردی نقش بازی میکنه و میگه چی شده آبجی؟ چون بهت گفتم خودم مواظب ندیم هستم ناراحت شدی؟ آگاه تاکید میکنه که جمره به پرستاری ندیم ادامه خواهد داد. نریمان با دیدن نورتن قیافه میگیره و میگه که باید از این به بعد به او احترام بگذاره زیرا فامیل آگاه شده. نریمان با شنیدن صدا به اتاق ندیم میره و جمره رو در مقابل آگاه خراب میکنه. او مدام میگه که به حرفهای جمره گوش ندید زیرا به خواهرش حسودی میکنه. آگاه همه رو بیرون میکنه تا تنهایی با جرن صحبت کنه. جرن دلیل اون بدرفتاری ها رو میگه. چند باری که با ندیم بودم جمره مچم رو گرفت. منم برای اینکه چیزی نفهمه شروع کردم به بد و بی رو گفتن. آگاه با خشم و نفرت یادآوری میکنه که فقط به خاطر بچه‌ای که در شکم جرنه مانع این ازدواج نشده. پس بهتره دیگه رفتار اشتباهی از او سر نزنه. شنیز از اینکه نریمان طرف جرن رو گرفته راضیه. اما نریمان از شنیز میپرسه که چه بلایی سر جرن آورده که با ندیم ازدواج کرده زیر جرن از جنگ حامل است. شنیز نریمان رو تهدید میکنه که دیگه اسم پسرش رو نیاره. نریمان قبول میکنه ولی میخواد در مورد جایگاهش تعیین و تکلیف کنه. او میگه که دیگه فامیل هستن و خوبیت نداره که خدمتکار بمونه. وقتی آگاه حرفهای نریمان رو میشنوه با هرس میگه تو چه زن فرصت طلبی هستی؟ اگه همین الان بیرون نمیندازمت فقط به خاطر وجود سحر خانومه.
سپس نریمان رو از اتاق بیرون میکنه. شنیز به نریمان میگه که شما اینجا اومده بودید که به ما دختر بفروشین، دخترتون رو هم گرفتیم، بیشتر از این زور نزن. آگاه و شنیز در بالکن میستن. آگاه به شنیز میگه که باید در مورد سرایدارها تصمیم بگیرن، زیرا دیگه با سحر فامیل هستن و کار کردن مادرزن ندیم خوبیت نداره. شنیز سعی میکنه جمره رو در چشم آگاه بد کنه تا جرن ندیم رو کنترل کنه، اما آگاه میگه خانم پرستار از ندیم مراقبت میکنه. همین که گفتم، جمره ندیم رو با ویلچر در حیات میگردونه و با او حرف میزنه، اما نمیدونه که ندیم چه حسی داره. سریال استانبول ظالم قسمت 32. جنگ بیقراره، زیرا مادرش اشاره کرده که ازدواج جرن و ندیم به او ربط داره. او به اتاق مادرش میره و میگه که این ازدواج نمیتونه به من مربوط باشه. شنیز میفهمه که پسرش میترسه که جمره از رابطهش با جرن با خبر بشه. از این رو پسرش رو تهدید میکنه، اگه میخوای جمره نفهمه چه غلطایی کردی، تو کارهای من دخالت نکن. جرن آماده میشه تا با شنیز به خرید برن. او به هیچ کس محل نمیده و با قیافه از خود راضی با شنیز راه میره. سحر با دیدن دخترش جلو میاد تا صحبت کنه. جرن میگه الان تایم کاری شما سحر خانم، بعدن حرف میزنیم. جیوان با شنیدن اینکه جرن مادرش رو مانند خدمتکارها صدا زده ناراحت میشه. جرن بر میگرده و حرفهای سنگین تری میزنه. او به خانوادش میگه که ملافه های تختم رو عوض کنید و لباس های چرکم رو بشورید. جیوان با عصبانیت میگه که معذرت خواهی کنه و میخواد به جرن حمله کنه. شنیز علامت میده و نگهباناش جیوان رو میگیرن. شنیز و جرن با ماشین اونجا رو ترک میکنن. در ویلا داملا از اینکه با سرایدارها فامیل شده به جنگ غر میزنه. سحر به اتاق جرن میره تا تمیزش کنه. اون لباسهای عروس جرن رو بغل میکنه و گریه میکنه، زیرا آرزو داشته که دخترش رو با رسم و رسوم قدیمی راهی خونه بخت کنه. جمره مادرش رو از روی زمین بلند میکنه و اجازه تمیز کردن اتاق جرن رو نمیده. او خود ملافه های تخت ندیم و جرن رو جمع میکنه و به لباس شوی میندازه. جنگ برای حرف زدن نزد جمره میاد. جمره میگه اگه میخوای کمکم کنی دلیل ازدواج جرن و ندیم رو از مامانت بپرس. من میدونم این نقشه مامانت و خواهر من وسیله رسیدن به نقشه شه. جمره متوجه میشه که از وقتی که گوشی شکسته خاموش مونده و کسی نمیتونه با او تماس بگیره. او یاد دوستش میافته که قرار بود نتیجه آزمایش داروهای ندیم رو به او بده. جمره از مادر بزرگش نریمان گوشی قرض میگیره. او پنهونی با دوستش صحبت میکنه و قراره وقتی نتیجه آماده شد به همون شماره خبر بده. نریمان فالگوش ایستاده و متوجه کارهای پنهونی جمره میشه. شنیز و جرن از خرید بر میگردن. اونها نقشه کشیدن که خانواده جرن رو از ویلا بیرون کنن. جرن که خوشحاله با پاکت‌های زیادی از لباس‌های مختلف به خونه بر میگرده. او میگه باهاشون بدرفتاری میکنم، اونا رو از خونه بیرون میکنم، اما نمیرن. کسی که با خانواده خودش این کار رو میکنه به نظرت با تو چی کار میکنه؟ ترسیدی؟ شنیز لبخندی میزنه و میگه برای مقابله با من باید تجربه 10 تا خانواده رو داشته باشی. او ادامه میده اول باید از شر خواهرت خلاص بشیم. اون حال شوهرت رو خوب میکنه. دیدی که وقتی ندیم خوب شده بود به من و پسرم حمله کرد. ببین با تو چی کار میکنه. جرم میگه که در زیر بالش چاقو خواهد گذاشت و اگر ندیم بخواد کاری کنه او رو میزنه. شنیز میگه به جای این کار سد راه جمره بشه. بعد از رفتن شنیز جرم به نورتن دستور میده که خریدهاش رو بالا بیاره. سحر آروم به دخترش میگه که این کارا زشته. جرم با مادرش همانند خدمتکارا رفتار میکنه و به او دستور این کار رو میده. جمره وقتی مادرش رو در حال کار کردن میبینه از دست جرن کفری میشه. او به جرن میگه که با این کارها نمیتونه کسی رو خورد کنه. جرن که قیافه گرفته دستور میده که لباسهاش رو آویزون کنن. جمره با هرس لباسها رو پاره و پرت میکنه. دو خواهر با هم دعوا میکنن و در آخر جرن او رو بیرون میکنه. جمره میگه خودت رو به این چیزها فروختی، آخرش فقط همین لباس ها برات میمونن.
شب میشه و سحر در حال چیدن سفره است. نریمان جرن رو صدا میکنه و کارهای جمره رو خبر میده. جرن وقتی میشنوه که جمره داره آزمایشی در مورد ندیم انجام میده، استرس میگیره و چاقو برمیداره. او میخواد به اتاقش بره که جنگ رو میبینه. جنگ که فکرش به خاطر این ازدواج درگیره و با دیدن جرن او رو به اتاقش دعوت میکنه. جرن وقتی میبینه که جنگ از او در مورد ازدواج میپرسه، میگه چی شده؟ حسودی کردی؟ میخوای با هم باشیم؟ جنگ به تندی میگه که اصلا قضیه این نیست و هیچ حسی به او نداشته. او میگه که کارهای گذشتش از روی جهالت بوده و هیچ حسی به جرن نداشته. جرن با شنیدن این حرف خورد میشه و چاقو رو بیرون میاره. او میگه که اگه هیچ حسی بین ما نبوده، پس وجود بچه ما هیچ معنی نداره. او چاقو رو بالا میاره تا به شکمش فرو کنه. آگاه به خونه میاد و میبینه که سحر کار میکنه. او میگه که نباید در خونه کار کنه، ولی سحر میگه چیزی تغییر نکرده و به کارش ادامه میده. او به آگاه التماس میکنه که این ازدواج بیمعنی رو لغو کنه. آگاه نیز دلش میخواست این کار رو بکنه، اما به خاطر بچه جرن دست نگه داشته. سحر متوجه میشه که آگاه چیزی رو پنهان میکنه و جمره و شنیز در اتاق ندیم روبرو میشن. جمره به تندی و صراحت با شنیز حرف میزنه و مقابل او میایسته. سریال استانبول ظالم، قسمت 33. جمره بر روی شنیز ایستاده و حرفهاش رو محکم میزنه. من میدونم تو چی کارا کردی. پسرت همه چی رو به هم گفته. تو یه هیولایی، چون ندیم رو به این روز انداختی و گناهت رو گردن پسرت میندازی. فکر نکن که جنگ وضعیت خوبی نسبت به ندیم داره. درسته ندیم از لحاظ جسمانی مشکل داره، اما جنگ هم فرقی با ندیم نداره. او روحش مرده و دیگه قلبی نداره. این دفعه اشتباه قبل رو نمی کنم. این دفعه با سند و مدرک سراغ آگاه میرم تا روی واقعی تو رو نشون بدم. شنیز که بغض کرده خودش رو جمع و جور میکنه و میگه که با این حرفها و پاپوشها نمیتونه او رو بترسونه. سحر مدام آگاه رو سیمجیم میکنه تا حرفی که پنهان کرده متوجه بشه. آگاه نمیخواد سحر رو ناراحت کنه و بگه که دخترش قبل از عقد حامله شده. برای همین قصد داره از سحر فرار کنه. ناگهان همگی جرن رو غرق در خون میبینن که در آغوش جنگه. جرن چاقو رو در شکم خودش فرو کرده. پس از رسیدن آمبولانس همگی با هم به بیمارستان میرن. جنگ با استرس به رفتن اونها نگاه میکنه. او دیگه متوجه شده که مادرش چرا جرن و ندیم رو به عقد هم درآورده. شنیز از پسر خود عصبانیه و به خاطر اینکه از پسرش خیانت دیده قلبش شکسته. او میگه تو مادرت رو به دخترهای دهاتی فروختی. وقتی من داشتم برای نجات تو تلاش میکردم، تو به من، به مادرت خیانت کردی. رفتی همه چی رو به اون دختره گفتی. از بچگیت من همیشه گنگکاری های تو رو جمع کردم. اون وقت من شدم هیولا. اون صورت ندیم رو میگیره و میگه این طفل معصوم همیشه قربونی اشتباهات شده. حالا که تو مادرت رو نیمه راه ول میکنی، من هم همین کار رو میکنم. برو بیمارستان و هوای بچت رو داشته باش. شنیز و جنگ با ماشین های خودشون به بیمارستان میرن. در بیمارستان دکتر به همگی میگه که خوشبختانه چاقو به بچه نخورده و حال مادر و بچه خوبه. سحر و جمره و جیوان تعجب میکنن و به دکتر میگن که شاید اشتباه شده. آگاه سحر رو به اتاق دکتر میبره تا در این مورد صحبت کنن. سحر از شنیدن حامله بودن دخترش در شوکه و نمیدونه این چطور ممکنه. آگاه میگه دخترت این موضوع رو به شنیز گفته، اونم ازش تست گرفته و مطمئن شده. مجبورن خیلی زود جرن رو به عقد ندیم در بیارن. ببین، دخترتو از کسی که حواسش به خودش نیست سوء استفاده کرده. نذار بیشتر از این دهنمو باز کنم. سحر دلش میخواد بگه که دختر من این کارها رو نمیکنه، اما نمیتونه. در همین حال جرن به بخش منتقل میشه و جمره کنارش نشسته. جمره میگه وقتی اینجوری شدی خیلی ترسیدم. آخه چاقو دستت چیکار میکرد؟ آشپزخونه هم که نبودی. جرن تو حامله ای، من میخوام به تو و بچت کمک کنم. هر دومون میدونیم که ممکن نیست این بچه از ندیم باشه. امکان نداره. تو به خاطر اینکه بچت پدر داشته باشه ازدواج کردی.
به هم بگو پدر بچه کیه تا بهت کمک کنه. جرن انکار میکنه و میگه که بچهش از ندیمه. وقتی همگی وارد اتاق میشن، جمره میخواد که از اتاق بیرون بره. جرن داد و بیداد میکنه تا جمره رو جلوی آگاه خراب کنه. او میگه این چه جور خواهریه؟ تا به هوش اومدن میپرسه پدر بچه کیه؟ از یه زن متأهل اینو میپرسه. داره با آبروی من بازی میکنه. جمره با خجالت و پشیمونی ایستاده. شنیز در راه رو به جنگ میگه الان وقت اعتراف کردنه. برو بگو که حق با جمره است و بچه از منه. برو خانم پرستار رو که باهاش صمیمی هستی نجات بده. جنگ ابتدا به اتاق میره تا جمره رو نجات بده، اما جرن در حال داد و بیداد کردنه و اصلا کسی متوجه جنگ نمیشه. نریمان به جمره ناسزا میگه و سحر به جمره سیلی میزنه. او جمره رو بیرون میبره و با او به خاطر تهمت زدن به خواهرش دعوا میکنه. آگاه جمره رو از دست سحر نجات میده و به سمت سرویس میبره تا حالش بهتر بشه. جمره در سرویس به یاد حرفها و رفتارهای جرن میفته که از جنگ میگفت. او به اینکه جنگ پدر بچه باشه شک میکنه و یک راست به طرف جنگ میره. او سوال میکنه پدر بچه تویی؟ مادرت برای اینکه تو رو نجات بده ندیم رو قربانی کرده. جنگ به دروغ میگه که پدر بچه نیست. جمره با حالی پریشون از بیمارستان خارج میشه و شنیز به جنگ میگه حدس میزدم اینجور بشه. مثل همیشه گن میزنی و نمیتونی مسئولیتش رو قبول کنی. من همیشه خرابکاریاتو درست میکنم. میدونی اگه یه روز پشت نباشم چه بلایی سرت میاد؟ اون روز قیامت تو شروع میشه. من و تو مادر و پسریم. ما باید یک طرف باشیم. جرن در تختش دراز کشیده و چون زیاد به خود فشور آورده جای بخیه درد میکنه. سحر به دخترش میگه که کاش او رو از وجود بچه با خبر میکرد. جرن با تیکه میگه که بهت خبر میدادم تا از ناراحتی خودتو بزنی و منو طرد کنی. تو فقط بلدی جلوی بچه هات گریه کنی. برو مادر بقیه رو ببین که چجوری پشت بچه هاشون هستن.